السلام علیکم بیننده عزیز ما. السلام علیکم تماشابینان شبکه شهنام. من امروز ما طریق آینه نیروگین همراهی شما دیده به دیده رسیده ایستادیم. به هر یکی شما خانواده تنجی آسایشتگی صلح و ثبات را آرزومندیم. در هر کجای دنیا که باشید ساق و سلامت خود را احتیاط کنید. پیش از همه سلامتی است. امروز بیننده های عزیز ما آمدیم به یکی از آن طربخانه های بهترین برای تبریک کردن خواهر نازنینشان و همچون در روزی زادروزی خواهر نازنینشان مادر مهربان را همچون رمزی تشکر و در عید 8 مارس آن تحفه های ارزنده و زیبنده را میسپاریم. امروز ما فرهنگ را البته تبریک میگوییم از نام مهرنگ زایتی و از نام زفرکه. آن لحظه های خرسندی را پیشکش شما میکنیم. این در حقیقت سورپرایز است که هم جای میبینیم. رفتیم. السلام علیکم مادران پدران عزیز. السلام علیکم بانوان مهربان فرهنگ زایتی. امروز یک روز خرسندی بود از یک هفته باز تیاری میبینیم. یک هفته باز سلامت خالق روز میکنیم سورپرایز میکنیم. گفتن همراهی مهرنگ زایتی گفتن که بجان برابری من خواهر نازنینی من که از دیدارش من بسیار هم خرسند هستم. امروز زادروز دارم رفته تبریک کنید و مادرم کدی پدرم به رحمت رسانید. من چند ماه شده باشد هم حاضر به قدر و قیمت بسیار هم رسیده شدم و بوی مشک انبری مادرم چقدر زیاد پزمان شدم و یاد کردم. نصیحت های پدرم یاد کردم. آن سرزنش ها آن راهی راست و هدایت کردن هر یکی آنها را یاد کردم. حاضر فرهنگ زایتی شما را همراهی سلامت خدا و نظام تکلیف میکنیم. مرحمت نزدیکتر ایستیم. مرحمت. فرهنگ زایتی سورپرایز شد میدهیمی شده میدانستیم بیا راستی یک هفته باز تیاری میبینیم. امروز از ساعتی 2 نصف روزی بود که ما آماده بودیم برای تبریک کردن شمایان. ما آماده بودیم برای خرسند کردن شمایان. امروز خواستیم شما را تبریک گوییم. فرهنگ زایتی از نام مهرنگ زایتی از نام زفرکه میخوانیم تبریک گوییم. امروز حاضر مهرنگ زایتی گفتم که خواهر نازنینم امروز زادروز دارم. میخواهیم که همراهی علی شرفت جان عمری دراز بینم. حضور و حلاوت فرزنداشان را دیده مانند امروز زیبا و خرسند شده گردم. هیچ وقت درد و غم دنیا را نبینند. همیشه از همه پیش شده ساق سلامت در سر ما گردند. برای خواهر نازنینم رسانید که دو دیده غمگسار دارد خواهر. بوی وطن و دیار دارد خواهر. چشمش پوری آب است و دیداری گسل صبح است که صد بهار دارد خواهر. تسکینی دلی امیدوارم خواهر. حسن دل و فیض و روزگارم خواهر. در دیده من محبت این دنیاست. من یادی تو را به دیده دارم خواهر. امروز که روزی زادروزشان است روزی دین رجدینیشان است. من پگاهی بازه رسمشان عکساشان میبینم و گریه میبیاید و یاد کردم 4 ماه شده است علاقه پزمان شدم و گنده یاد کردم. اگر همه روز امکان میبود 10 دقیقه باشد هم رفتم من آغوش میکردم. خواهر نازنینم با جای من از همه دوگانه نزدیکم هستند. از همه با من مهربان هستند. میخواهم که همراهی کوچه‌ام فقط روزهای خرسندی بیانم. فقط پیشی همین دیهای عزیزمان شده عمری دراز بینم. مانند پدر مادرم یکی از آن انسان‌های نامدار شوند و فقط روزهای خرسندیشان به خواهر عزیزم تبریک گوییم. در روزهای خرسندی فرزندان را خوانانند تویشانند و فقط در روزهای خرسندیشان باشیم. امروز روزتان مبارک. زاد روزتان مبارک. مرحبا. البته چخیلی که
خالجانی عزیز، مادری مهربان، سلامت خاله. چند روز پیش 8 مارت بود. گفتم که یک جای تبریک میکنیم. روز 8 مارت سورپرایز کردیم بگیم. 8 مارت کردیم ایدی بانوان و مادران کردیم تبریک کنیم. مادری من حاضر مرا چخلی که کلام کردگی باشن، فرزندهای مرا هم انوخری کلام کردن. برای من دعا گفتن، برای راست مرا راه نشان دادن، مرا خواندن، پوشاندن تا آخران حیاتم. من چقدر خدمت کنم برای مادرم کم است. مادری من مادری فرشته هستند. تا حال برای ما فقط خدمت میکنم. منم میخواهم که همراهی پدرم که یکی از کسب‌های نیک را وظیفه‌دار هستند، همراهی پدرم عمری دراز بیدن. دولت پیری را در سر ما تاج سر طلایی شده بینند و فقط دعاگوی ما باشد. برای مادرم رسانم که نوبهاری گلفشانی دلکشایم مادرم، قوتی جان و دل و عقل رسایم مادرم. منزل لطفی بیکناری تو رسیدم بر کمال، برق فکری روشنی دیده هایم مادرم. الله‌های فارغ و پند و نصیحت های تو شد سرادی زندگی با بقایم مادرم. مادر مهربانی من چقدر از زحمت کشیدن، چقدر اگر که من خطا کرده باشم، اگر که یکان خیلی دشواری از پشت من دیده باشم، اگر عذر میپرسم. بگذار که فقط بعد از این روزهای فرصتی رو بینیم. روزهای فرصتی و هر بار تبریک بگویم مادرم، خواهرم، پدر عزیزم، دعاهایشان برای من در کار، رحمت برایشان. من میفهمم که فرزند این خیلی پدر مادرم هستم. گفتن مهرانگیزی برای شما چقدر سلام نامه ها فرستادن و البته گفتن که گل ثبت خاندان من مادرم هستند، گل نازنین خاندان من مادرم هستند که فقط میخواهیم همیشه مانند همین گل‌های زیبا شکوفا باشند و آغوششان پر از زیبایی، دماغشان پر از خوشبویی باشد. خودشان مانند همین گل‌ها هیچ وقت پژمرده نکردند و جوان باشد. در خرسنگ میزنه مبارک باشد. مرحبا. و البته برای یکی از آن دوگانه بهترینی من، هم خواهر هم برای من مصلحتچی، هم دوگانه بهترین، حاضر بر جای من مادر برای فرزندانی من، برای خواهر نازنینم دستگلی زیبا رو برای که خودشان انقین گلها برای شکوفان هستن. بیزار فقط زیبا شده کردن. زادرزتان مبارک باشد. مرحبا. فرنگزایدی حاضر مهرانگیزی گفتم که امسال حالا 4 ماه شده است. خداخواهد سال آینده از این هم زیادترش رو می‌ارزم. همه آنها، همه نزدیکان من باز یک زر و زیوری زیبا برای شما قبول کرده گیرید. گل‌های مالک من این زر و زیوری زیبا رو قبول کرده گیرید. در خرسنگ زنید دست ما خالی باشه. از آرزوی مبارک. مرحبا. مبارک باشید. همیشه در روزهای خرسندی آویزان شما باشد. همیشه در روزهای خرسندی شما رو زیب دهد و زیب انقای چیزها باشه. مبارک باشد. خالجانی عزیز، سلامت خاله. امروز روز خرسندی است. بگذار که من نیت کردم. گفتم مهرانگیزی گفتم که من نیت کردم خدا خواهد کارم همش جابجا شود اگر همین شمستون طلایی خاندانم، فرشته خاندانم نیت کردم که حج رو فرساندم و زیارت کعبه طلا روان میکنم. نیت کردم که حاجیانم و حاجی بابا بیم و در توی حج عاشیشان از این هم کلام مهمانا با یک روز فرصتی کنیم. گفتم البته برای شما، برای معلم عزیز، علمی کتاب قرآن، آبی زمزم، جای نماز، هر آن چیزی که هست برای شما توفیق کردن خرسک زنه برای شما مرحبا. مبارک باشد. معلم عزیز مبارک باشد. برای دادا جانم رسانم که در دو دنیا سربلندم از دعایت ای پدر. من کتابی نابپندم از دعایت ای پدر. یک قدم از گفته‌ات بیرون نماندم پای خود، نزد یاران ارجمندم از دعایت ای پدر. همه خاندانشان هست، پدر و مادر ما خاندانشان هست. همه خاندان پر از نور است، پر از
بویهای خوشبوی پدر و مادرم هست. آن خاندان را یاد کردم. بگذار انام خاندان پیشکش به آوازه باشد. انامین کلام الله هر بار بینم برای من دعا گویم. من میدانم که هر صبح که آفتاب را میبینم برای من دعا میکنم. بگذار که رحمت برایشان همچون رمز تشکر برای پدر جانم رسانه گفتم. مبارک باشد. رحمت مبارک باشد. حاضر در اینجا فرنگیزویدی برای شما، برای پدر مادر، برای علی شرکه یک جای یک شیرینی زیبا را آوردیم. همجایی میپریم، آن را تناول میکنیم. بعد از آن نیتهای نقضه میشنویم. تا پیششان ما نزدیکتر بیاریم کنی تارتا. Sanaka, itu tabrik enam dah. برنامه اگر کنی تارتا خوش اگر معلوم خداتان دعای پدر مستجاب است به یگان صبحای به یگان دعا. البته اگر شرکت تبریک میکنیم خالجانی عزیز شعراست که شما تیار کردن گیره دوست تبریک میکنیم. برنامه فرزندای عزیز من امروز روز تولد دختر عزیزم من استاد دیر از دانشگاه مصرف آیدم و این عمری دراز رزق بالا تمام خوشی‌های زندگی رو امیدوارم. میخوام که دنبالم بدهم شکر خوشبخت شوم، سری مدرکشون بسیار سلامت باشم. همه یا تختشون روزای لحظه برایو چی آرزوی عمال دارم جامعه عمال باشم. رحمت سلامت باشد. مبارک باشد. مرحمت سلامت خورم. نیتهای نقص برای شما. مرحمت. السلام علیکم. من کی مکه دومات هموتون باز شکر تو بدر بگذاری من بگذاریم من شکل خوشبخت شود پیری با دولت شود سری بچه گوش با سو باشد دولتی من همین میرک آزای من آباد میگم چی نیت آرزش از آرزوی نیتش برسد اکشتی بچه ها شدور علاوت بینم رضای نغزش و همخیر خواهروش دادروش میرنگیز خورشید فیروز انا دو کلینم قدیش همراه شود بچه کن با اولی دراز میخواهم رسکی فراز میخواهم همه وقت سری مامان به سوخ سلامت باشنون میرنگیز من خیلی رحمت و الهی خدا یکت به 100 یا 100 میلیون اپشتوی تو رضای نمزه بینم همین چی دیدن همش پشتا بونه بود ایرش جمعه اما پشتا پیش برای نمزه شکر رحمت بچه برای اویتی حرمت کرده عزت کرده خدا تو با دولت زیاد الهی من کرد میترد بگی بایم همین رحمت Ini lagi Nauzi. رحمت مبارک باشد. خوشیدکر امروز زابروزی خواهر مبارک. حاضر در اینجا مهرانگیزایتی تیار هستند. مهرانگیزایتی حاضر میکروفون شما رو میدیم تیار شدن گیرید. مرحبا. السلام علیکم. همه اکنتو خوش آمده بر روزی روزی خواهرکی عزیزم یک سخن میگویم یاد هر یک صحبتی نیکت کنم از صمیم قلب تبریکت کنم عمر تو ای خواهرم باشد دراز باش دائم سربلند و سرفراز امروز یکی از نزدیکان دیدم زود روز خواهرکی عزیزم با جان دل برابرم
امروز روزی خورسندی مبارک دلی مادر را دلی پدر را دلی نزدیکان را شاد کرده خداوند عزیز برای شما اینچنین ثواب‌های کلان را نمی‌ساند می‌بینیم امروز بس زیبا مبارک حاضر یک جای خوشیده که هم ما همراهی خواهر عزیز همراهی استادی عزیزمان علی شرکه هم ما نزدیک شده شیرینی ما تیار کردگی یک جای می‌بریم علی شرکه اتیار شما نزدیک ترستیم و هم کلی پاس هم ما امروز روزی خورسندی نو روزی بهار آمد 8 مارس با زادروز با نوروزی هر یک روزی خورسندی یک جای می‌بریم این شیرینی رو تناول می‌کنیم به همه رحمتی کلام و خدمتات بینندگان من کو حالی کرد کلام سرباز شده کرده همه رحمت سلامت باشید مرحمت خانه جاش بایم دارید کردیم مرحمت مبارک باشد مبارک باشد سلامت خاله جمع همراه خود موسیقای شیخ آمدگی رقص میکردگی حاضر یک جور شیخش میمانیم علمی دولت زیبا کرده زیبی دولت میارزد این خیلی بزنها میارزد چرا که در سر این خیلی پدر هستن در سر این خیلی فرزندهای اصیل هستن میارزد این خیلی بزنها شود حاضر برای شما سرطوی شیخ میمانیم فرنگزایتی زادروز مبارک باشد بار دیگر یک جای میرقصیم خورسنده میکنیم زادروز مبارک مرحبا
فرزندانشان دخترکشان شعر کردی خوانده تبریک میگه کنی؟ بیا بیا جلسه میکنیم کامرا بگیم
تیز باش سلامت باشن. فرهیزاتی زادروز مبارک باشن. امروز روز خورسندی رو مولود خجسته را بار دیگر مبارکباد میگیم. وقت‌های ما شد و اعتبار شمایان و خیر روزهای خورسندیتان رحمت سخنگویتان باشد و امیر انگیزایدی میرسانید برنامه. السلام علیکم. رحمت کجا ابشر برنامه‌تون. رحمت اینجا باشه صاف باشید و خسته نشد وقتی ما صاف باش وقتی آدم ما بیم همون ما صاف باش رحمت کجا رحمت سلامت باشن در خدمت شما گروه شهنان بودن و دقتتان روی وقتتان رو گفته باشید حضور می‌پرسیم سلامت باشید رحمت من بیننده های عزیز این بودن یک لحظه های خورسندی و فراغتی امروز خواهر نازنین را از نام خواهرکشان تبریک کردیم مادر مهربان را در جشن عید بین المللی زنان تبریک کردیم برای پدر رحمت نامه را رساندیم این بودن یک لحظه های خورسندی و فراغتی که پیشکش شما کردیم با دقت شما رحمت میگویم همیشه مانند هر روزه با ما باشید با شبکه شهنان علیم رحمت رحمتی کلو سیاد باشه روزای ناز رحمت سلامت باشید رحمتی کلو سیاد باشه جشنی زاد روز شما در زندگی خوب و خوشترین روز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شادن از آن که روز فیروز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شادند از آن که روز فیروز شما شادند از آن که روز فیروز شما زاد روز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست این روزی نگویتان مبارک مبارک دل شادیم از غم همه آزادیم مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم صد روز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست این روزی نگویتان مبارک مبارک خوشبختی زمان باشه ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه امروز که روزی جشنی زاد روز شما در زندگی خوب و خوشترین روز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان
شدن از آن که روزی فیروزی شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شادند از آن که روزی فیروزی شما شادند از آن که روزی فیروزی شما زان روز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست این روزی نگویتان مبارک مبارک